باز کن، از اون سرشم و از رو جاش در بیار که موتور روشن نشه. 5 تا 6 تا هندل میزنی تا این پیمه بیاد بیرون. از اون با یه دونه سیمچین که نوک این پیمو بکش جلو که اون خاره که پشت این انگشتی هست نیافته داخل سیلندر. با یه دونه تیغ این اورنگی قبلیشو در بیار، اورنگ جدیدم اینجوری بنداز دورش و با یه انگشت فشارش بده رو جای خودش. پیچم روی جای قبلی خودش ببند. این پیچم بیش از حد سفت نکن، چون اگه سفتش کنی این پیمه یه طرفه میشه و دوباره روغن میده.